اگه میخواین قصد خروج از کشور دارین و عوارض خروج کشورتون میخواین پرداخت بکنین، از در دوم که بیاین تو، از بعد از این نمازخونه، این دکه ها و این دستگاه های خودپرداز اینجاست که شما میتونین باهاش عوارض خروجتون رو پرداخت بکنین. اطلاعاتی که لازم دارین: کد ملی مسافر رو میخواین، کافیه بیاین پشت این دستگاه، کارتتون رو از پایین به بالا بکشین. حالا کار نمیکنه، خدا رو شکر. اینم کار نمیکنه. خب بعد کافیه اینجا بزنین عوارض خروج از کشور. بعد مدل سفرتون انتخاب کنین. سفر سیاحتی میخواین برین، سفر حج یا خطوات عالیات. بعد کافیه کد ملیتون رو بیار اینجا ثبت کنین. کد ملی خودم میذارم اینجا. تعداد دفعات خروج و مبلغ رو به شما نشون میده. شما که تایید بکنید، استپ بعدی رمز دومتون رو میزنید و عوارض خروجتون پرداخت شده. تعداد دفعات خروج شما و نوع سفری که انتخاب میکنید مهمه که به چه شکل هزینه بر اساس اون محاسبه میشه. اگه میخواد از این روش ویدیو عوارض خروجتون رو پرداخت بکنیم، حتما باید یه 20 دقیقه زودتر فرودگاه برسیم که تو سیستم اداره دارایی بشینه. من یه ویدیو خیلی خوب دارم برای پرداخت عوارض خروج از کشور به صورت آنلاین که لینکش رو میذارم. اگه این ویدیو براتون مفید بوده، لطفاً ویدیو منو سابسکرایب کنید و لایک فراموش نکنید.